سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. دوستان امیدوارم که حالتون خوب باشه. این هفته براتون این پاپوش رو آماده کردم که از کلاف آلیز کتون گلد استفاده کردم، ولی شما میتونید از کلاف‌های دیگه مثل آلیز بیبی بست و اینها هم استفاده بکنید. از میل شماره 3 استفاده کردم دوستان. این رو من برای خودم بافتم. سایز 37 اندازه هستش. سایز 38 هم میتونه پا بکنه، ولی در ویدیو براتون گفتم که اگر بخواید یکم بزرگتر بشه کجا رو باید تغییر بدید اندازش رو. بافت بسیار ساده ای داره دوستان. بعد دوختم نداره هیچ کدوم از قسمت ها. امیدوارم که خوشتون بیاد و شما هم ببافید دوستان. در عرض یک روز حتی مثلا یه چند ساعتی اگه پشت سرم وقت بذارید میتونید این پاپوش زیبا رو داشته باشید و ازش استفاده بکنید. اگر خوشتون اومد عضو کانال بشید و کانال رو همراهی کنید. ممنون از شما. بافت این پاپوش رو با هم شروع میکنیم. دوستان برای بافت این پاپوش که از این قسمت شروع میشه باید 8 دونه سر بندازیم. 2 3 4 5 6 7 8. من این قسمت رو یک گره میزنم. الان میخوایم این قسمت رو ببافیم دوستان. ببینید یک در میون، یک رج در میون دونه اضافه کردیم. الان این نخمون که این سمت هستش، سمت چپ هست، در واقع این قسمت میشه قسمت نمای پاپوشمون. خب اول یک رج این 8 دونه رو، دونه اول رو در میارم، یک رج این 8 دونه رو به صورت بافت رکن، یعنی از زیر میبافم. قسمت پشت پاپوش میشه. رج بعد دونه اضافه میکنم، یعنی هر وقت رسیدیم به نمای روی پاپوشمون باید دونه اضافه کنیم. 2 تا دونه اول رو در میارم و دونه بعد رو از زیر میبافم. یعنی الان اینجا ببینید 2 تا دونه هست و بعد دونه اضافه میکنم. برای دونه اضافه کردن به همین صورت دور انگشتتون بپیچید و یک دونه اضافه کنید. کل بافت هم رکن هستش. بعد از زیر میبافم تا برسم به 2 تا دونه آخر. خب الان به 2 تا دونه آخر رسیدم. یک دونه هم این قسمت اضافه میکنم به همین صورت و بعد 2 تا دونه آخر رو هم از زیر میبافم، بافت رکن. خب قسمت پشت کار دونه ها همش از زیر بافته میشه، اضافه کردن نداریم. دونه هم که اضافه کردیم به این صورت از زیر بافته میشه. حالا این دونه‌ای که اضافه کردیم. رج بعد دوباره باید دونه اضافه بکنیم به همون صورتی که اون رج رو دونه اضافه کردیم. دونه اول رو در میارم، دونه دوم از زیر بافته میشه، یک دونه اینجا اضافه میشه. بقیه دونه ها رو میبافم تا برسم به 2 تا دونه آخر. 2 تا دونه آخر که رسیدید دوباره یک دونه به همون شکل دونه اضافه کنید. الان دونه های ما از 8 تا ببینید 2 4 6 8 10 12 تا دونه رسیده. به قسمت پشت کار که رسیدید دونه ها رو همه رو از زیر ببافید.
دوباره رج بعد باید به همون صورت دونه اضافه کنیم. دوستان دونه اضافه کردن ها رو همینطوری که براتون توضیح دادم انجام بدید تا دونه هاتون برسه به 26 دانه. من الان اضافه کردنامو انجام دادم، 26 تا دونه شد. خب بعد از اینکه آخرین باری که سمت چپ و راست دونه اضافه کردم و 26 تا شد، یک رج بافتم. نگاه کنید الان این نخی که سر انداختم سمت راست هستش. بعد این قسمت ها رو الان باید شروع بکنیم کور کردن. اینجا این قسمت هایی که کور شده 9 تا دونه هست، این قسمت های وسط رو ببینید 8 تا دونه هستش و این قسمت هم 9 تا دونه که با هم دیگه میشه 26 دانه. خب الان پس یک رجم رو بافتم. بعد از اینکه آخرین بار دونه اضافه کردم اینجا باید 9 تا دونه کور بکنیم. فقط حواستون باشه بافتتون لبه هاش باید به این شکل گندمی ها ادامه پیدا بکنه، چون که در انتها باید از این قسمت ها دونه بگیریم. حواستون باشه که نخ رو به چه سمتی باید بگیرید. الان دونه اول رو در میارم، نخ رو میندازم زیر و 9 تا دونه کور میکنم. الان این 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. خب الان 8 تا دونه من کلا این رج رو میبافم. بعد از اون سمت اون 9 تا دونه رو باید کور بکنیم. کل دونه ها رو به صورت بافت رکن میبافم. توی این رج 9 تا از این قسمت کور میکنم. دونه اول رو در میارم، نخ رو زیر میندازم که این لبه کارمون درست در بیاد. بعد 9 تا دونه کور میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. اینم آخرین دونه. الان باید 8 تا دونه اینجا داشته باشیم. 2 4 6 7 با این یک دونه میشه 8. این 8 تا دونه رو باید به صورت بافت رکن 5 رج ببافیم. الان یک رج، این اولین رجه. این دومین رج. این سومین رج. این چهارمین رج. و این هم پنجمین رج. بعد از اینکه 5 تا رج بافت رکن رو برای این قسمت 8 تا دونه انجام دادیم، ببینید این قسمت 9 تا دونه کور شده بود دیگه. حالا باید دوباره 9 تا دونه این قسمت سر بندازیم که ببینید این قسمت ها درست بشه. این قسمت رو میخوایم ببافیم. خب الان 9 تا دونه سر میندازیم. ببینید برای سر انداختن
اینم یه روش هستش. 2 بار نخ رو روی شستتون بپیچید، 2 به این صورت، این دومین دونه، 3 تا، 4 تا، 5، 6، 7، 8 و این هم نهمین دونه. خب بعد از اینکه 9 تا دونه سر انداختید، اینا هم دیگه بافت رکن هستش. به صورت بافت رکن میبافید. اولین دونه رو در بیارید به این صورت و بقیه دونه ها رو از زیر ببافید. این قسمت رو نوک میلا رو به هم نزدیک بکنید. دونه هاتون رو به این صورت ببافید که گشاد در نیاد. بعد این دونه هایی هم که این قسمت هست به این صورت از زیر ببافید. خب این قسمت هم دوباره باید مثل همین قسمت 9 تا دونه سر بندازید. به همون صورت 9 تا دونه همین قسمت سر میندازیم. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8 و 9. خب الان ببینید هم این قسمت 9 تا دونه هست، هم این قسمت 9 تا دونه هست. الان از این قسمت میخوایم شروع بکنیم، باید 5 رج این کل دونه ها رو به صورت بافت رکن ببافیم، یعنی همه دونه ها رو از زیر. الان من این 5 رج رو میبافم. ببینید دونه اول رو در بیارید به این صورت، نخ رو بندازید اون سمت و کل دونه ها رو از زیر ببافید. به این صورت از زیر میبافم. رج بعد هم به این صورت 5 رج کلا باید ببافیم. الان 5 رجی که بهتون گفتم بافتیم. ببینید به این شکل در اومده. الان دوباره باید از این قسمت تکرار بشه. ببینید به این صورت هستش. الان ما اینجا هستیم. باید 1، 2، 3 تا کامل رو به این صورت ببافیم. بعد 4می رو براتون حالا اینجا توضیح میدم. الان خب این قسمت دوباره کور کردن رو انجام میدیم. 9 تا دونه از این قسمت باید کور بشه. ببینید وقتی میخواید این قسمت کور بکنید حواستون باشه این نخ باید سمت چپ باشه. یعنی اینجا ببینید الان نمای روی پاپوش هستش به این صورت. البته فرقی نمیکنه ولی اینطوری نشونه بذارید که تعداد رج هاتون رو قاطی نکنید. یعنی ببینید الان من دارم بهتون میگم این قسمت که میخوایم کور بکنیم، ببینید الان چند تا بافت رکن داریم. 1، 2، 3 تا داریم. خب الان 9 تا دونه رو کور میکنم. دونه اول رو در میرم، نخ رو میندازم اون سمت و 9 تا دونه کور میکنم. خب این 9 تا دونه رو کور کردم. بافتم رو ادامه میدم و 9 تای بعدی رو از سمت دیگه کور میکنم.
9 تا باید از این قسمت کور بکنیم. دونه اول رو در میارم، نخ رو زیر میندازم و 9 تا دونه هم از این قسمت کور میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. خب الان باید 8 تا دونه مونده باشه. 2 4 6 7 8. این 8 تا دونه رو باید 5 رج به صورت بافت رکن ببافیم. این اولین رج. به همین صورت 5 تا رج رو میبافم. ببینید الان 5 رج رو بافت رکن رو بافتم. دوباره باید اینجا 9 تا دونه اضافه بکنیم ببافیم. 9 تا دونه هم این سمت اضافه کنیم. یعنی دقیقاً باید کارایی که این قسمت انجام دادیم این قسمت انجام بدیم. دوستان این مراحل رو به همین صورت انجام بدید تا ببینید با این اولیه که بافتیم 1 2 3 تا کامل ببافید و بعد من این قسمت رو میبافم. از اینجا رو دوباره براتون توضیح میدم. من این قسمت ها رو بافتم. ببینید الان 1 2 3 تا رو کامل بافتم. بعد این قسمت این 8 تا دونه رو هم 5 رج رو بافتم. الان این قسمت هستیم. ببینید میخوام این قسمت رو بهتون نشون بدم. این قسمت بعد بافته بشه الان. خب پس از بعد از این که این 3 تا رو کامل بافتید و این 8 تا دونه رو هم 5 رج رو بافتید. خب 5 رج رو بافتید. اینجا میایید 9 تا دونه‌تون رو اضافه میکنید این مرحله. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. خب 9 تا دونه رو اضافه میکنید به صورت بافت رکن میبافید. دونه اول رو در میارم. بقیه دونه ها از زیر بافته میشه. اینا رو میبافم. 9 تا دونه هم این سمت اضافه میکنم. یک 2 3 4 5 6 7 8 9. ببینید به این صورت در اومد. 5 رج این رو به صورت بافت رکن میبافم. بعد از اینکه 5 رج رو بافتید الان ما 26 تا دونه داریم دیگه. 13 تا دونه باید این سمت باشه، 13 تا دونه این سمت. ببینید این قسمت وسط الان این 26 تا دونه اینجا نصفش این سمت بافته شده، نصفش ببینید این قسمت. الان ما 13 تا دونه این سمت رو اول میبافیم و بعد باید نخ اضافه بکنیم و 13 تا دونه اون قسمت رو ببافیم.
الان اینا رو به صورت بافت رکن 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. ببینید این دوتا دونه رو جابجا بکنید به این صورت، جابجا بکنید و این 13مین دونه رو به این صورت ببافید که به این شکل در بیاد این وسطش. الان فقط باید این 13 تا دونه رو به صورت بافت رکن ببافیم. فعلا این 13 تا رو کار نداریم. این 13 تا رو من به صورت بافت رکن ادامه میدم. ببینید دوستان، از این قسمت که اندازه بگیریم تا این قسمتی که ببافیم باید 19 سانت باشه برای سایز 37. اگر سایز 38 39 میبافید 1 سانت بیشتر باید ببافید. الان من این قسمت 13 تا رو میبافم. خب ببینید الان این قسمت رو من بافتم. ببینید از اینجا که سانت بگیرید تا این وسط باید 19 سانت باشه. ببینید بدون اینکه حالا زیادم بکشید 19 سانت باشه. اگر شما برای سایز 37 بخواید ببافید با این نخ و میل شماره 3 همون 19 سانت کافی هستش، ولی اگر برای شماره 38 و 39 خواستید ببافید این قسمت رو تا 20 سانت ببافید. یعنی کلا بشه 20 سانت. بعد الان باید این قسمت رو کورش بکنیم. برای کور کردن بهتر هستش که ببینید نخمون وقتی که کور میکنیم این سمت بیفته تموم میشه. الان من این رو یک رجه دیگه میبافم. و بعد کور میکنم. ببینید وقتی که این قسمت رو میخواید کور بکنید خیلی سفت اصلا نباید کور بکنید، چون که بعدا میخوایم از این قسمت ها دونه بگیریم براتون سخت میشه. باید مثل همین قسمت هایی که گندمی افتاده این شکلی باشه. خب دونه اول رو در میارم، نخ رو میندازم زیر. ببینید به این شکل کور بکنید. یه کمی بکشید. به این صورت باید بیفته. به این صورت. الان این قسمت نمای روی پاپوشمون هست. خب من الان سمت چپی رو بافتم اول، بعد این نخ رو دیگه من نمیکنمش. بعد از قسمت وسط کلافم نخ رو در آوردم. این قسمت رو میخوام ببافم، چون که بعدا میخوام از این سمت دونه بگیریم که اون رو براتون توضیح میدم. پس این رو همینطوری آزاد بذارید تو کلافتون باشه. بعد از قسمت وسط کلاف من نخ گرفتم، این قسمت رو میخوام ببافم که بهتر بود اول سمت راست رو میبافتیم، ولی خب حالا اشکالی نداره. اینجا ببینید از این قسمت نخ اضافه میکنم، بافت رکنم رو میبافم.
بعدا گره بزنید. خب الان من این رو دقیقا مثل همون قسمت به همون اندازه بافت رکن رو میبافم و همونطوری یه کمی شل کور میکنم. این قسمت رو من کور کردم و نخم رو چیدم. این دونه‌ای که اینجا گذاشته بودیم باید از این قسمت ها دونه بگیریم دوستان. ببینید از همینجا شروع میکنیم به دونه گرفتن. دوتا فقط قسمت ها باید دونه هاش با قسمت، یعنی این سمتی که میخوایم دونه بگیریم یکی باشه دوستان. بعد کسایی که بیشتر بافتن تعداد دونه هاشون خب بیشتر از تعداد دونه های من میشه که اشکالی نداره، چون برای سایز بزرگتر بافتن. الان ببینید 1 2 3 4 تا 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 یک دونه هم از اینجا باید بگیرم. خب ببینید الان این قسمت 15 تا دونه گرفتم. این فضاهایی که به این صورت هستش دوستان باید 2 تا دونه به همین صورت سر بندازید. 1 2. از این قسمت ها 3 تا دونه باید بگیرید. از همین ابتدا گندمی اول رو میگیرید، از همینجا ببینید 1 2 قسمت بالاش رو بگیرید 2 و یک دونه هم از اینجا. پس این قسمت ها 3 تایی هستش. دوباره رسیدیم به این فضای خالی، 2 تا دونه سر بندازید. 1 2. دوباره این قسمت 3 تا دونه میگیریم. 1 2 یک دونه هم از اینجا. 3. دوباره فضای خالی 2 تا دونه میگیریم. 2 تا دونه سر میندازیم. 1 2 تا. این قسمت 3 تا دونه میگیریم. 1 2 3. ببینید به این شکل در اومد. خب الان رسیدیم به دوباره به این فضای خالی. اینجا 2 تا دونه سر میندازیم. 1 2. الان این قسمت رو دونه میگیریم. از همین گندمی اول شروع میکنیم به دونه گرفتن. حالا من اینا رو میشمارم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 37 38 39 40 41 دونه شده. الان رسیدیم به این نخی که اینجا سر انداخته بودیم. اینجا 8 تا دونه باید در بیاریم. ببینید این قسمت رو با یه علامت گذار من جدا میکنم که این 8 تا مشخص باشه. بعد اینجا سخت میشه کارمون که همه رو بخوایم داخل یه میل بذاریم رج اول. اینجا من از یک میل دیگه استفاده میکنم. این 8 تا دونه رو داخل یک میل دیگه میندازم. از همین قسمت شروع میکنم دونه میگیرم. ببینید از همین جایی که سر نخمون هست یک دونه میگیرم و بعد بقیهش دیگه از گندمی ها. ببینید 2 تا 3 تا 3 تا بعد 8 تا دونه بگیرید. صدا میدینه من بذارم این قسمت. 4 تا 5 تا 6
7 و یک دونه هم از همین قسمت بگیرید. این 8 دونه‌ای که ابتدا سر انداخته بودیم. خب یک دونه علامت گذار این سمت بذارید که نیازی نیستش، چون که این 8 رو من داخل یه میل جداگونه گذاشتم، مشخص هستش. بعد باید دوباره این قسمت هم کلا مثل همین قسمت 41 دونه 41 دونه بگیریم. فقط این قسمت رو علامت میزنم که این 8 دونه قاطی اینا نشه. خب دوباره از اینجا با همین میلی که این قسمت هست من دونه میگیرم. یک دو دیگه اینجا راحته دیگه، از هر گندمی که میبینید دونه بگیرید و دونه هاتون هم باید این قسمت 41 دونه بشه دوستان. الان برای من 41 دونه هستش، شما ببینید چند تا دونه دارید، دوباره همون رو دونه هاتون رو بگیرید. یک دونه از این قسمت بگیرم دیگه، اینجا نیازی نیست. ببینید الان اینجا 2 تا دونه سر بندازید، 1 2، بعد این قسمت باید 3 تا دونه بگیرید از این گندمی ها. ببینید یک، فقط این قسمت ها رو سفت کنید، 2 تا، اینم 3 تا. دوباره 2 تا دونه سر میندازم، 1 2، این قسمت دونه میگیرم، 1 2، اینجا هم 3 تا دونه میگیرم. به همین ترتیب دونه ها رو من میگیرم. باید از اینجا که علامت گذاشتم 41 دونه باشه. الان دونه هایی که گرفتیم به این صورت هستش دوستان. 8 تا دونه این دونه های وسط، 41 دونه این سمت، 41 دونه این سمت، که اینا رو باید به صورت بافت رکن همه این دونه ها رو ببافیم بدون هیچ تغییری، که 4 تا بافت رکن این قسمت داشته باشیم. ببینید الان این قسمت رو میخوایم ببافیم، 1 2 3 4 تا بافت رکن باید به ما بده. یعنی ما میایم همه دونه ها رو از زیر میبافیم. یکی دورش که ببافید دیگه این میل رو میتونید در بیارید، بافتش راحت میشه. از همینجا شروع میکنم، نخم رو میندازم زیر و کل دونه ها رو به صورت بافت رکن میبافم تا 4 تا بافت رکن به من بده. به این صورت همه رو از زیر ببافید. من این کارا رو انجام میدم، بافت رکنم رو میبافم. ببینید دوستان این قسمت ها رو هم صفر نبافید، چون که بعدا میخوایم دونه بگیریم. الان من اون میل رو خارج کردم و این 8 دونه وسط رو گیره ها رو سمت چپ و راستش گذاشتم که این 8 رو بعدا بهتون میگم که میخوایم چه کار بکنیم. این رو من میبافم تا 4 تا بافت رکن بهم بده. الان بافت ما به این شکل در اومده. ببینید از این قسمت 1 2 3 4 تا بافت رکن داریم. 4 تا بافت رکن که داشتید الان باید این قسمت رو ببافیم دوستان، که الان این قسمت رو براتون توضیح میدم. این الان نمای روی پاپوشمون هست دوستان و 4 تا بافت رکنمون رو هم بافتیم به این شکل. باید شما الان این قسمت رو از زیر ببافید، این 8 دونه رو هم از زیر ببافید، به این قسمت برسید. الان من این رج رو تا اینجا میبافم و بعد بهتون میگم که باید چه کار بکنید. خب الان این قسمت رو بافتم، 8 دونه رو هم بافتم دوستان. این قسمت این 8 دونه باید ببافیم، دونه هامون رو برسونیم به 14 تا دونه. الان رسیدم به این علامت گذار، دیگه این احتیاج نیست، این رو بر میدارم. ببینید الان این 8 رو که بافتم، از این قسمت یه دونه 2 تا یکی میکنم به این صورت. الان دونه هام شد
9 تا و بعد برمیگردم نخ رو بندازید سمت زیر. الان این 9 تا دونه رو ببافید. الان دیگه رجهای رفت و برگشت رو باید انجام بدیم. الان 9 تا دونه میبافم. 2 تا، 3، 4، 5، 6، 7، 8، این 9 تا دونه. این رو دوباره برمیدارم، دیگه احتیاجی نیست. این قسمت رو هم یه 2 تا یکی میکنم. به این قسمت الان میشه 10 تا دونه. به همین صورت نخ رو میندازم این سمت، بعد دونه هم برسه به 14 تا دونه. الان 10 تا شده. این 10 تا رو میبافم. این 2 تا دونه ببینید، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، این 10 تا. الان دوباره یه 2 تا یکی اینجا میکنم. دونه هم شد 11 تا. نخ رو میندازم سمت زیر، برمیگردم. خب الان 11 تا دونه رو میبافم. این یک دونه اول رو نباید ببافید. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، این 11 تا. این 11 تا دونه. دوباره این قسمت یه 2 تا یکی میکنم از دونه های این قسمت. دونه هم شد 12 تا. نخ رو میندازم سمت زیر و این 12 تا رو میبافم. به همین صورت که انجام بدیم دونه هامون 14 تا باید بشه. الان ببینید 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12. یه 2 تا یکی اینجا میکنم. دونه ها شد 13 تا. نخ رو میندازم سمت زیر. دونه اول رو نبافته در میارم. الان 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13. ببینید این قسمت ها فاصله افتاده، به خاطر همین دیگه من از گیر استفاده نکردم از اون سنجاقا. یه 2 تا یکی هم این قسمت میکنیم. ببینید این دونه ها رو میشمارم. 2، 4، 6، 8، 10، 12، 13، 14 تا دونه. اینجا 2 تا یکی کردم شد 14 تا دونه. دیگه همینقدر کافی هستش و از این به بعد باید به این شکل انجام بدید. ببینید این دونه رو ببافید، این دونه ها رو از زیر تا برسید به یک دونه آخر. یه دونه مونده به آخر، یعنی 13 تاشو ببافید. 14 تا دونه داریم دیگه. 13 تاش رو ببافید. نیازی به شمارش نیستش چون که به دونه آخر که برسید مشخص هستش. ببینید این دونه 14می و اینجا یه فاصله ای هست. از این به بعد این دونه 14می رو با یک دونه از دونه هایی که روی این میل هست با هم یکی بکنید و برگردید. باید این کار رو انجام بدید تا دونه های این سمت و دونه های این سمت تموم بشه دوستان، تا زیر پاپوشمون درست بشه به این شکل. خب اینا را از زیر میبافم تا برسم به دونه 14. دیگه این 14 تا دونه ثابت هستش. الان 13 تا رو بافتم، این دونه 14می هست. دونه 14می رو با یک دونه از دونه های این سمت با هم از زیر یکی میکنم. این کاری که میکنی باعث میشه که این قسمت ها به این صورت به هم دیگه وصل بشه و دیگه نیازی به دوخت نداره.
خب نخ رو میندازم سمت زیر، دونه اول رو نبافته در میارم، دوباره 13 تا دونه رو میبافم. به این شکل. خب ببینید رسیدم به دونه آخر. دونه آخر که برسید مشخص هستش. دوباره دونه آخر رو با یک دونه از دونه های این سمت با هم از زیر کور میکنم. نخ رو میندازم زیر، برمیگردم. دونه اول نبافته، دوباره 13 تا دونه میبافم. رسیدم به دونه آخر. این دونه رو با یکی از دونه های این سمت میگیرم، از زیر به این صورت کور میکنم. نخ رو میندازم زیر. دیگه تکرار هست دوستان، باید این کارها رو انجام بدید تا دونه های این سمتمون تموم بشه و دونه های این سمت. حالا یک بار دیگه انجام میدم. دونه اول رو در میارم، 13 تا دونه میبافم. این 14 تا دونه ما ثابت هست دوستان. خب الان رسیدم به دونه 14 یا دونه آخر که این وسط است. بعد این رو با یکی از دونه های این سمت با هم میگیرم و کور میکنم. نخ رو میندازم زیر و این کار رو دوباره ادامه میدم. دوباره برمیگردم این سمت، این کار رو ادامه میدم. این بافت رو انجام میدیم تا دونه هامون این سمت و این سمت تموم بشه دوستان. وقتی که تموم بشه ببینید این قسمت درست میشه. الان ما این قسمت رو داریم میبافیم. اینم نگاه کنید دونه هایی که هی کور شده و برگشتیم. و این قسمت هم قسمت انتهایی هستش و بعد میمونه فقط این قسمت بالا که این رو براتون باید توضیح بدم. من الان این قسمت ها رو میبافم. الان بافت ما به این شکل در اومده دوستان. این قسمت پشت رو همونطوری که بهتون گفتم بافتم، به این شکل در اومده و 14 تا دونه الان روی میل هستش و میخوایم این قسمت رو به این صورت ببافیم. خب الان این قسمت ببینید این آخرین باری بود که من اینجا رو دوتا یکی کردم و دونه هام رسید به 14 تا. توی این قسمت این 14 تا دونه رو ببینید دونه اول رو در بیارید، اینا رو از زیر ببافید تا برسید به دوتا دونه آخر. این قسمت به این صورت هست دوستان. ببینید الان اینم نمای پاپوشمون هست. خب اینا رو به صورت بافت رکه می بافم. خب به این دوتا دونه آخر که رسیدید این دوتا دونه رو یکی بکنید. الان دونه های من شد 13 تا دونه. ببینید 13 تا دونه شد. بعد از این قسمت ها این گندمی ها باید دونه بگیرید دوستان. ببینید این که برای دوخت هستش، از همینجا از این قسمت شروع میکنیم به دونه گرفتن. از اینجا هم نمیگیره دوستان، نگاه کنید از این گندمی که این سمت هستش اینجا هست، اولین گندمی که میبینیم دونمون رو میگیریم. الان دوباره دونه های ما شد 14 تا دونه. خب این قسمت دونه اول رو در میارم، دوباره اینا رو از زیر میبافم تا برسم به دوتا دونه آخر. یعنی تو هر رج به دوتا دونه آخر که رسیدید دوتا یکی کنید. بافتمون هم که بافت رکن هست. ببینید به این دوتا دونه که رسیدید این دوتا رو از زیر یکی میکنید و برمیگردید. حالا اینجا هم الان دونه هامون 13 تا شد. یک دونه میگیرم از این گندمی که اینجا هست، ببینید از همین گندمی که اینجا میبینم یک دونه میگیرم به این صورت، دوباره دونه هام شد 14 تا.
بعد اینا رو از زیر میبافم. به همین صورت تا دوباره برسم به 2 تا دونه آخر که اون 2 تا دونه رو 2 تا یکی میکنم. الان این 2 تا دونه رو 2 تا یکی میکنم و یک دونه از این قسمت گندمی ها ببینید مشخص هستش. اینجا از این گندمی اینجا دونه میگیرم، دوباره دونم شد 14 تا دونه و برمیگردم. اینجا پشت کار هست، دونه اول رو در میارم، سفتش میکنم، دونه ها رو از زیر میبافم، دوباره از زیر میبافم تا به 2 تا دونه آخر برسم. 2 تا دونه آخر که رسیدم ببینید الان دونه ها 2 4 6 8 10 12 13 تا شد. خب الان یک دونه دوباره از این قسمت دونه میگیرم دوستان، ببینید از همین گندمی که اینجا هست، اولین گندمی که میبینید اینجا، به این صورت یک دونه میگیرم. این قسمت رو میتونید با استفاده از قلاب هم انجام بدید. به این صورت هم محکم بگیرید در بیارید. الان دوباره دونه هم رسید به 14 تا، دوباره از زیر میبافم، یه دوستان تکرار هستش. این 2 تا دونه آخر رو از زیر کور میکنم. خب الان ببینید این گندمی رو باید بگیرید. این قسمت ها رو گفتم که دونه باید شل بگیریم که بتونیم دونه بگیریم، به خاطر این بود. الان یه دونه گرفتم، دوباره دونه هم شد 14. دوباره اینا رو میبافم، به این 2 تا رسیدم، از زیر کور میکنم. ببینید پشت کار وقتی که هستید نمیخواد دونه از این قسمت ها بگیرید. نخم رو زیر میندازم، یک دونه از این قسمت باید بگیرم. ببینید این گندمی اینجا رو بگیرید. تا یکی میکنم. ببینید اینجا از همین گندمی که این قسمت هست اینو بگیرید. دوستان به همین صورت بافتمون رو ادامه میدیم تا به این قسمت برسیم، به اینجا برسیم و این قسمت دیگه بسته میشه. دوستان این قسمت هم به انتها رسید. بعد این قسمت 14 تا دونه رو من کور کردم. این دونه آخر که میمونه میخوام که اینجا براش یه حاشیه‌ای در نظر گرفتم، اون رو براتون توضیح بدم. حالا شما میتونید که از هر حاشیه‌ای که دوست دارید هم استفاده بکنید. ببینید این قسمت رو میخوام براتون توضیح بدم، لبه کار رو. دونه آخر رو به این صورت داخل قلاب بکنید. بعد از این گندمی هایی که اینجا هستش ببینید قلاب رو از همین سمت وارد بکنید، نختون زیر هست، نخ رو بکشید بالا و این رو 2 تا یکی بکنید. حالا قلاب من خیلی نازک هستش. به همین صورت دوستان تا انتها این کار رو تکرار بکنید که اون حاشیه براتون درست بشه.
خیلی هم نمیخواد سفت ببافید. قلابتون رو تو هر گندمی وارد کنید، نخ رو بگیرید و 2 تا یکی بکنید به این شکل. به این صورت دوستان من این رو تا انتها این کار رو انجام میدم و دیگه بافت ما به انتها میرسه. دوستان بافت پاپوشا به انتها رسید. امیدوارم که خوشتون بیاد دوستان. بافتمون به این شکل در اومده و این هم قسمت پشت کار هستش که بدون دوخت هست. امیدوارم که شما هم ببافید و لذت ببرید دوستان. اگر خوشتون اومد عضو کانال بشید و کانال رو همراهی کنید. ممنون از همه شما. امیدوارم که همیشه شاد و سلامت باشید. خدا نگهدار.